سلام دانش آموزان عزیز و ارجمند، خوش آمدید به این فواید. حمید بختانی هستم و امروز میخوایم به یک سوالی که اکثرا بیشتر از دانش آموزان میپرسن، ای که چطور بتوانم انگلیسی را بهتر و سریعتر صحبت بکنم. به جواب این سوال امروز میخوایم 5 روش‌های طلایی را به شما تقدیم بکنم تا اینکه شما بتوانید سریعتر صحبت کردن زبان انگلیسی را فرا بگیرید. Okay, let's get started. Now, for improving our spoken English, first thing first, we need to improve our vocabulary. So that's why we say in tip number 1, expand your vocabulary. Now, if you learn 5 words or 10 words in a day, at the end of the day, it will make a big difference in your learning and in your speaking. دوستای عزیز، اگر شما میخواین یعنی مهارت‌های گفتگوییتان در انگلیسی بالا ببرین، اولین کاری که میکنین شما باید ذخیره لغتتان باید وسعت بدین یا ذخیره لغتتان باید بیشتر بکنین. اگر 5 لغت یاد میگیرین یا 10 لغت، در اخیر روز یک فرق بسیار یعنی بزرگی را در لغت و همچنان در مهارت‌های گفتگویی شما ایجاد میکنه. خب البته سوال در اینجاست که ما باید چه نوع از لغات یاد بگیرم. بیشتر لغات هایی است که اصلا در زندگی روزمره استفاده ای ندارن و بیشتر لغات هایی اند که بیشتر مغلق تمام میشن و این ناممکن است که تمام لغات یک زبان ما باید یاد بگیریم، اما لغاتی که بیشتر عام است و بیشتر مورد استفاده قرار میگیرن شما کوشش کنید که اونا را حداقل 5 الی 10 لغت روزمره یاد بگیرین و اگر امکان داشته باشد طبقه بندیش بکنین. یعنی میشه که اگر میخواین درباره خریداری صحبت بکنین، بهتر است که یک تعداد از لغات اول جمع آوری کنین راجع به خریداری، بعدش هم اونا رو یاد بگیرین، بعدش کوشش کنین که اونا رو در گفتگو، در محاوره و در سوالیه و در سوال و در پاسخ استفاده بکنین، یعنی جامعه عمل برش بپوشانین. نیتونه که لغت یاد گرفتین و بقیه بانین در قصهش نشین، بیشتر کوشش کنین که یعنی شکل عملی را برش بتین و در جستجویی باشین که اونا را بتونین در زندگی روزمره تان، در سپیکینگ تان، در صحبت تان استفادهش بکنین. So that's why we say that learning words is essential. If you learn 5 words or 10 words, try to use them. Try to put them into practice, maybe in conversation with your friends, maybe in a public speaking to a group of audience, maybe with yourself when you are alone, so you can just talk with yourself and then you can use those words. And try to categorize these words into different subjects. For example, if you want to learn the words about shopping, so first list a few words about shopping, learn them, and then try to use them in your daily conversation. So that's the best way. That's the first tip in order to learn speaking or the spoken English and in order to improve your vocabulary treasure. And now let's jump to tip number 2. Okay, tip number 2. Here it says that learn through listening and mimic. So what does that mean? It means that try to learn English through speaking or through listening. It's very, very helpful. Now, a lot of the students, they want to learn from the books, means they do a lot of reading and they don't practice even the speaking, and they try to learn most of their learning from books. That's okay, but it will not improve your speaking skills. That's why we say that if you want to be a great speaker, you should be a great listener. دوستان نهایت عزیز، در قدم دوم در روش دوم اگر شما میخواین که مهارت های سپیکینگتان در انگلیسی بالا ببرین، نیست که شما بیشتر کوشش کنین که موارد از برنامه های شنوایی یاد بگیرید. یعنی انگلیسی که بیشتر صحبت میشه اونا رو شما باید فرا بگیرید. به خاطری که زمانی که شما میخواین یک سخنران عالی باشین، کوشش کنین که یک شنونده عالی شوین. چی معنا؟ مثلا در لسنینگ شما انگلیسی معیاری و انگلیسی طبیعی را میشنوین. Natural English امی معنا را میشه. زمانی که شما اونا را میشنوین،
بعدش او را ممک تقلید میکنین، این باعث میشه که تلفظ شما درست شوه، باعث میشه که بیشتر شما به لغت و به اشتباهات تلفظتان دقیق تر و متوجه شوین. همچنانی باعث میشه که شما لغت در جایش درست یاد بگیرین، باعث میشه که حتی مشکلات های گرامری تان اصلاح شوه. You know guys, how the children acquire their native language? They first listen the sounds from their parents and from their environment for almost about 5 or 6 years, and then they mimic those sounds and those words, and at the end of the day they become a great speaker. Same as with us. So if we want to learn English, first we have to listen too much, we have to listen for a long period of time, and then we should copy, and then we will learn that way the speaking. دوستا اطفال که زبان مادریشان یاد میگیرن، در نهایت در آغاز اینا با مدت 5 الی 6 سال فقط اصوات و صدا را از محیطشان و از پدر مادر و چهارطرفشان میشنون و اونا را تقلید میکنن و با مرور زبان مادریشان فرا میگیرن. مثل اونا ما هم باید بیشتر بشنویم، بیشتر به برنامه‌های شنوایی و به برنامه‌های تصویری اهمیت بدیم اگر می‌خوایم که سخنران یا یک گوینده عالی در انگلیسی باشیم. And there are lots of programs and stuffs out there that will help you to improve your speaking and your listening skills. و برنامه‌های فوق‌العاده عالی وجود داره که میتونید شما از اونها استفاده کنین و همین موارد که گفتیم اونها را بیشتر باش افزایش بدین. For example, you can go to animated movies, you can go to TV shows, you can use YouTube. There are lots of fan pages on Facebook, on Twitter, Instagram, TikTok, and there are lots of other listening stuffs out there that will help you to improve your speaking skills. So tip number 2 is very essential. It's very important. All right? So keep that in your mind. Now let's jump to rule number 3. Tip number 3, it says that speak with confidence. Speak with confidence. Now, I see a lot of students that they are afraid of making mistakes, and when they want to talk, they actually talk very well, but because of the fear that they have inside their body about making mistakes, they don't want to talk. They just keep silent, and that is the biggest mistake. So you guys should try to speak and try to have this mind in this idea in your mind that we should make mistakes. All right, so that's why we say that speak with confidence and don't be afraid of making mistakes. بیشتر از دانش آموزان یعنی با اعتماد صحبت نمی کنن، لغت خوبتر میفهمن، بیشتر ذخیره لغتشون فوق العاده عالی است، تلفظ دقیق یاد دارن، اما زمانی که یا صحبت میکنن اعتماد عالی ندارن، اعتماد کامل ندارن. چرا؟ بیشتر از اشتباهات میترسن، یعنی در این فکر و در این اندیشه میباشن که ما اشتباه شاید بکنیم، از ما لغت ما شاید اشتباه باشه، ممکن گرامر اشتباه باشه، ممکن دوست بالایم خنده خواهد کرد، ممکن استاد بالایم تمسخر خواهد کرد. چون این افکار اینا در ذهنشان داشته میباشن و از صحبت حراس داشته می باشن. So that's why we say that. از این خاطر میگیم که speak with confidence. با اعتماد صحبت کنین. Think positive. مثبت فکر کنین. And try to think and positive about your abilities and capacity and capabilities that you have. و یک فکر مثبت درباره توانایی ها و ظرفیت هایی که دارین درباره اونها فکر بکنین. و قسم صحبت بکنین که اشتباه جزء از صحبت‌های تو باشه و از اشتباه کردن باید نترسی. زمانی که شما از اشتباه ترسیده دوستای عزیز ایره براتون اطمینان میتونم که درست صحبت کرده نخواهد دانستین. That's why we say that try to speak with confidence and try to make mistakes. And if you make mistakes at the end of the day, try to learn from those mistakes. And now let's jump to tip number 4. It says there,
talk, record yourself. Now if you want to be a great speaker, the next rule is try to record yourself and try to talk with yourself. That's very handy and helpful. زمانی که شما میخواین که یک سخنران عالی شوین یا میخواین که ظرفیت سخنرانی و صحبتتان بالا ببرین، اولین کاری که میکنین نیست که با خود صحبت بکنین. بیشتر افراد و اشخاص را من میبینم زمانی که صدای خودم میشنون بیشتر یعنی میشرمن و یک نوع حس شرمندگی میکنن. از صدایتان نشرمین، خود صدایتان ریکورد بکنین، ثبت بکنین و اگر امکان داشته باشه موضوعاتی را که مثلا طور مثال شما مورد نظر میگیرین اونا را بیشتر کوشش کنین که در گفتگو در شکل پاسخ، سوال و پاسخ با خود یعنی مخاطب قرار بتین و صحبت کنین و سوال کنین، پاسخ بتین. به این شکل شما میتونین که بیشتر با این اشتباهات تلفظتان، اشتباهات لغتتان متوجه شوین و این بسیار کمک کننده میتونه باشه. And our last rule is make notes and frequently repeat them. معنی این میده که شما باید یادداشت داشته باشین، زمانی که چیزی رو یاد میگیرین باید یادداشت کنین و حداقل او را اکثر اوقات باید تکرار بکنین. بعض دوستا هست که یک موضوع رو یاد میگیرن باز تکرار نداشته میباشن. این باعث میشه که اینا یادگیریشان هم از بین بره و در عین زمان باعث خستگی و باعث دلسردیشان هم میشه، چون انگیزه برشان باعث فقدان یا کمبود انگیزه میشه برشان. پس اگر میخواین که انگیزه خوبتر پیدا بکنین و بتونین موضوعاتی که یاد گرفتین اونا را بالایشان حاکم باشین، نوت بگیرین و اونا را با خود داشته باشین و حداقل تکرار متواتر باید داشته باشین. خب این قوانین یا این موضوعاتی هست که شما میتونین اینا را تعقیب بکنین تا بتونین که یک سخنران عالی در انگلیسی باشین. موفق کامگار باشین. دوستا سابسکرایب فراموش نکنین و این ویدیو را با دوستایتان شریک بسازین. Those mistakes as part of your experience that for the next time you should learn and you should